ناصر بسیج توی سر بزرگم ما کدوم ها رومان نه یه گونی آرد باید در پذیرشی چیتا بیار غیر از ما کدوم بیاریش اینجا تا اینجا گود نه کدوم باید بیا اونجا ببستش زیر چاقه کمک سمونجا باش یه دو تا برای رت مکون پخت دو زمان جنگ سرطان ده کجا؟ ده همون شهرها مرزی؟ بچه؟ همون مرز باید کجا؟ پادگان مجتمع گوشت مجتمع گوشت؟ یه پادگانی نیجو نه نیجو یه پادگانی به نام پادگان مجتمع گوشت چند سال الان داری چیز میکنی نون میپزی؟ من الان 47 سال از اینجا دارم پخت میکنم اینجوری الان یه 50-60 سالی 50-60 سال 50-60 الان نه اونجا نه که پخت من چه همون زیر چادر پخت من فیلمش داریم بچه ها فیلمش ناصر خوشت اونجا فیلمش برداشته همه یکی دو سه دفعه هم تلویزیون داشت اونجا بچه یعنی آن راحت وان چی داره پورا بوش یا خدای بزرگ هنره واقعا هیچی مثل بون نون تازه نیم هیچ عطری هر کدی از اون دویر میاد چی نمیکنن ای مواسوسه یا امو عباس یاد اینجا چی نمیکنه این چنه اسمال تلویه سوزی که مرتب چی نمیکنه نه این تکیه یه ملکه هر کمی و مره ناش میکنی نوش شش کنی پورا بوش میاد شش کنه دیده سوارتش گیرونه ولی خودیه صدا نکنه خدا برکت میادش این تنور که ما 40 ساله اینجنه مهم این تنور اول زغالی بیاره تنور چونی بیاره یعنی چی چوی من آتش نمیره ولی با چون پخته بشه خب نه همون زغال منظورم اینه زغال مرفته ها چوب مرفته که زغال میشه تنورش میبنم اسم ببین زغال همین یعنی این تنورش همین ای بیا نه اول نه اولش تنور گلی بیا تنور گلی